با تو گر خواهی سخن گوید خدا قرآن بخوان، تا شود روح تو با حق آشنا قرآن بخوان. ای بشر یاد خدا آرامشی دل می‌دهد، دردمندان را بود قرآن شفا قرآن بخوان. عزت احمد ز قرآنش نمی گردد جدا، تا بیابی معنی این نکته را قرآن بخوان. نقش قرآن تا در این عالم نشست، نقش های کاهن و پاپا شکست. فاش گویم آنچه در دل مضمر است، این کتاب نیست چیز دیگر است. ای خداوند کریمی کارساز، بندگان را مهربان و چاره ساز. چاره کاری منی بیچاره کن، یک نظر بر بنده آواره کن. گشتم رسوا از این شرمندگی، شرم دارم ندارم بندگی. بنده غافل به درگاه آمده، مجرم و عاصی در شاه آمده. رفت عمرم از پی نفس و هوا، شد تباه حالم خدایا رهنما. ره بالمایم صراط المستقیم، تا نگردد پیروی دل لعین. گر نباشی دستگیرم ای خدا، میبرد شیطان مرا دامی بلا. ای خدا حافظ ایمانم تویی، از شر شیطان نگهبانم تویی. غیر درگاهت ندارم پشتبان، ای خداوند کریم و مهربان. جمله مؤمن را خدایا کن نظر، رحم داری بر یتیم و بی پدر. عاجز و مسکین و محتاج و گدا، در فغان گویند هر دم ای خدا. جمله رو بر درگهت آورده اند، چون که عاجز و حقیر و بنده اند. آن که دارد کبر و عجب و فخر و کین، گشته است او پیروی دل لعین. لطف کن بر بندگانت ای خدا، ما گنهکاریم و تو غمخوار ما. رحم کن بر حال زاری بندگان، ای خداوندی رحیم و غیب دان. گر نباشد لطف و احسانت به ما، جمله می باشم گرفتاری بلا. از هجوم حرص و نفس و شهوتم، صد دریغا دائما در غفلتم. میخورم افسوس و درگاهی احد، از دلی ناپاک گناهی به عدد. رو به درگاهی تو آوردم کنون، گرچه باشم شیخ و شابوز و فنون. از اجل راهی گریز نیست و بس، من ندیدم از اجل بگریخت کس. ای دریغا از گناهی به شمار، کرده ایم بر جان خود جبر اختیار. ما به جانی خود ستم خود کرده ایم، زین سبب نزد خدا شرمنده ایم. خاری عاجز و مسکین و حقیر، رو به تو آورده است دستش بگیر. گرچه باشم پرگناه در جهان، لطف و احسانی تو دارم پشتبان. این مناجاتم قبول گردد اگر، بندگانت را نگه دار از سقر. بندگانت را نگه دار از سقر. ای خدا